میزنی بر طبل جنگ و فتنه برپا میکنی، بی خیال درد مردم فکر بلوا میکنی. خود به تخت عاج خرم در دل آن دورها، بی نگه بر کودک حیران میان گورها. بی غم نان و به سقفی مستقر سر میکنی، شعله بر این آتش و پیوسته بدتر میکنی. فارغ از هر رنج و ایمن غرقه در انبوه ها، بی خبر از محنت افزوده بر اندوه ها. میکنی تقریر بر جبری که سوزد دشت و کشت، میکشی بر خاک و خون این خلق و خوانی سرنوشت. آستین سرکشی بگشوده سوزی سازها، بومی این خاک کرده طعمه انبازها. هر که میکوبد به طبل جنگ جلاد و جنون قصه میخواند، به گوشش میکشاند بوی خون. هر که میکوبد به طبل جنگ جلاد و جنون قصه میخواند، به گوشش میکشاند بوی خون. هر کجا آوارگی شد حاصل این زشت ره، یک زمان بنشین نگه کن حاصلت این کشتگه. تشنه بر نامی و نان شد ننگ حک بر نامت، سرز چنگیز و به خون چون لنگ شد دستامت. دست و دستاری که جز بر خون نشد گاه وضو، جان ناسوری که آب زمزمش نتوان رفو. لیک بازا از خطا ور توبه پرتکرار باش، یاور افتادگان مرهم به هر تبدار باش. رحم کن اول به خویش و زان سپس بر خلق تا، آنکه رحمان و رحیمی بنگری از سوی ما. هر که تاز و تاخت اینسان بر هوای تاج و تخت، آن سب و جان را بگو خود افکنی بر خاک سخت. بر چنین عصیان چنان تازیم چون تندر غریب، بیگمان سوزیم هر سودای پرنقش و فریب. چون که آتش شعله افرازد بسوزد نیکوزشت، جنگ افروز از همان حاصل برد که امروز کشت. جنگ افروز از همان حاصل برد که امروز کشت. 13 مهر ماه 1430.